تمام مسلمین توجه بکنن. روز قدس روزی است که باید تمام ملت‌های اسلام این روز را زنده نگه دارند. اگر یک هیاهویی از تمام ملت‌های مسلمین بلند بشد روز جمعه آخر ماه مبارک که روز قدس است، همه ملت‌ها قیام بکنند، همون که حالا همون تظاهرات، همون راهپیمایی‌ها را بکنند، این مقدمه میشد از برای اینکه انشاءالله جلوی این مفسدین را ما بگیریم و کلک اینها از بلاد اسلام کنده بشه. ما هی سوس میگیریم، مسلمان ها هی سوس میگیرن، ملت ها بیطرف میمونن. اسرائیل وقتی که دید خب ملت ها با هم مخالف هستن، هی قدم قدم پیش میرن. و شما مطمئن باشید که اگر سوس بگیرید اینها تا فرات میخوان برن.